سلام دوباره بعد از مدت‌ها دوری. از اونجایی که دوباره سر کله یه پروکسی جدید پیدا شده، منم گفتم یه سلامی عرض کنم. همونطور که احتمالاً میدونین، کمپانی متا، فیسبوک سابق، تصمیم گرفته برای حمایت از مردم ایران گزینه پروکسی رو به پیام‌رسان دوست داشتنی خودش یعنی واتساپ پرانتز باز کنایه پرانتز بسته اضافه کنه. این آموزش برای راه اندازی پروکسی سرور واتساپ روی سیستم های ویندوزی است، ولی مراحلش دقیقاً مثل لینوکس است. در واقع ما داریم تو محیط لینوکس کار میکنیم تو ویندوز. حالا خب بریم جلوتر خودتون میفهمید. و شما میتونید رو سرور خودتون هم این رو اجرا کنید. فقط دقت کنید که پورت 80 و پورت 443 حداقل باید باز بشه. البته راه داره که دورش بزنید، ولی خب منظوری که این پورت رو نیاز داره و هیچ چیز دیگه ای نباید روش فعال باشه. آخر کلیپ هم مثل همیشه چند تا نظر شخصی دارم که اضافه میکنم. بریم سراغ آموزش تا خودتون دستتون نرفته رو کیبورد. آموزش خیلی سرراسته. اول واتساپ پروکسی گیت هاب رو سرچ میکنیم و اولین لینک گیت هابی که میاد باز میکنیم. اول از همه نیاز به داکر و WSL داریم. در مورد هر دوتاش تو آموزش اوتلاین این گوشه این بالا بهتون توضیح دادم که چجوری نصب و تنظیم میکنیم. اینجا مراحل رو به صورت کلی توضیح داده که البته یکی دو تا مسئله جا مونده، اونا رو من بهتون میگم. اول اوبونتو خودتون رو باز کنین و مطمئن بشین داخل تنظیمات داکر دسترسی به اوبونتو دادین که بتونه از داکر استفاده بکنه و تیکش فعاله. لینک پروژه رو از اینجا کپی میکنین و با دستور گیت کلون یک کپی از اون پروژه روی سیستم خودتون میگیرید. دو تا تغییر باید ایجاد کنید. اول داخل فایل generate certs اسم گواهی هایی که قرار ساخته بشه رو عوض میکنیم. من نمیدونم چرا باید تو کشوری که واتساپ فیلتر کرده از اسم واتساپ توی گواهی استفاده کنیم. مثل اینکه بگیم فیلتر چی عزیز. درسته من آدرسم با سرور واتساپ فرق داره، ولی تهش قرار برم اونجا ها. پرانتز باز دیتای واتساپ هم همرام دارم پرانتز بسته. فایل بعدی که باید تغییر کنه داکر کامپوزه. اینجا چند تا پورت داره که قرار استفاده بکنه، ولی خب شما هر کدوم که نیاز دارین میتونین بذارین فعال باشه. مثلا پورت 80 برای ترافیک معمولیه، 443 برای ترافیک رمزگذاری شده با همون گواهی که قرار بسازیم و 5222 هم جبر هست که برای چت استفاده میشه. بقیه هم برای استفاده با وب سرورها و باقی سرویس هایی که پروکسی رو هندل میکنن هست که ما کاری باهاشون نداریم، حالا که ذهنتون درگیر نکنیم. پیشنهاد من خب قطعا پورت 443 که الان قابل استفاده است تو ایران، چون باقی پورت ها همشون به راحتی شناسایی میشن یا همون اول قطع میشن یا از قبل قطع شدن. اون یه دونه رو نگه میداریم و پشت باقی پورت ها یه هشتگ میزنیم، یا اصلا میتونیم اسکیپ رو بزنیم و دیدیو بزنیم که اون خط رو کامل پاک کنه. در آخر اگر بخواین میتونین آی خودتون رو همین پایین اضافه کنین. تکنیکالی گزینه امنیتی خوبیه ها، ولی اینجا مثل این که تفاوتی نداره و در هر صورت واتساپ وصل میشه به هر آدرسی که باشه. پس این دو خط رو هم حذف میکنیم. در آخر ایمیج خودمون رو میسازیم و دقت کنید که اینجا آدرس برای شما میشه خود پروکسی، گوشه پروکسی توش میشه پروکسی، یعنی یه پروکسی توی پروکسی و کانتینر رو اونو ایجاد میکنیم. اون فایل رو هم که یادتونه تو پوشه OPS بود. تموم شد. میبینید که الان فقط پورت 443 سیستم شما اشغال شده و اگر از قبل پورت 443 براتون اشغال بود، سمت چپ توی اون فایل داکر کامپوز رو میتونین عوض بکنین. دو تا 443 بود، سمت چپی رو عوض میکنین و میذارین روی یه پورت دیگه. نهایتا داخل تنظیمات مودم خودتون پورت 443 رو به همون پورتی که باز کرده بودین فوروارد کنین. اینجا ما همون 443 گذاشتیم، یعنی در واقع شد 443 به 443. دقت کنید که متاسفانه واتساپ از سمت کلاینت از روی پورت ها تشخیص میده که چجوری باید دیتا رو بفرسته. در نتیجه اگر تصمیم گرفتین از پورت 443 استفاده کنین، روی مودم هم حتما باید پورت 443 باز بشه، وگرنه واتساپ گوشی سعی میکنه با جبر اتصال رو برقرار کنه که نتیجتا وصل نمیشه و خطا میگیره. اگر همه این کارا رو کردین و فایروال مودمتون اجازه اتصال رو نمیداد، قبلا هم گفتم
میتونین آدرس سیستم رو خودتون رو داخل DMZ بزنید. برای تست هم میتونین آدرس سیستم رو تو گوشی بزنین تا ببینیم به راحتی به اون پورت وصل میشه یا نه. اگر نشد ممکنه فایروال ویندوز جلوشو گرفته باشه که تو کلیپ ویتوره آموزش باز کردن پورت رو گذاشته بودم. اصلی ترین قسمت کلیپ داشت یادم میرفت. برای اینکه دیگران هم بتونن از همه جای دنیا به سیستم شما وصل بشن یا از پروکسی شما بتونن استفاده بکنن، نیاز به یک IP ثابت یا یک آدرس دامنه دارین که بتونه به اون IP شما اشاره بکنه. و داخل کلیپ IP ثابت آموزشش رو گذاشتم که چجوری میتونین به صورت رایگان یک آدرس ثابت داشته باشین که هر بار IP شما عوض میشه به اون IP جدید اشاره بکنه. آموزشش رو همین بالا براتون میذارم. البته در این لحظه که من دارم این کلیپ رو ضبط میکنم، نسخه اندروید واتساپ یک باگ داره که فقط IP رو قبول میکنه به جای برای سرور، نه دامنه. در نتیجه همچنان شما باید از همون IP خودتون استفاده بکنید و تنها راهی که دارین اینه که یک IP ثابت خریداری بکنید. نکات آخر ویدیو: این پروکسی در حال حاضر فقط و فقط برای چت قابل استفاده است. باش نمیتونین تماس بگیریم یا حتی ارسال دریافت فایل داشته باشین. البته احتمال خیلی خیلی زیاد قرار پشتیبانی از ساکس 5 یا پروتکل های دیگه به کلاینت ها اضافه بشه که امکان تماس هم با اون پروتکل ها هست. به شدت پیشنهاد میکنم به جای استفاده از واتساپ از برنامه‌های متن‌باز و امن‌تر برای جایگزین استفاده بکنید. شما که دارین زحمت پروکسی VPN رو میکشین، حداقل از برنامه‌های امن استفاده کنید. قبلا آموزش ساخت ویتوره رو بهتون دادم که میتونین با سرعت و امنیت مناسب به اینترنت آزاد متصل بشین. تمام چیزی هم که نیاز دارین یه سرور یا حتی یه دوست خارج از کشور هست که سیستمش رو در اختیارتون بذاره. همین. مسئله آخر این که این سری کلیپ های مربوط به سرور عموما جزو آموزش های یکم سطح بالاتر حساب میشن، پس اگر چیزی رو متوجه نشدید اصلا نگران نباشین. کم کم تمام این اصطلاحات داخل کلیپ ها رو میبینین و توضیح داده میشن و میتونین درکشون بکنین. فقط ممکن تو هر کدوم از کلیپ ها آموزش های جزئی تر دیگه هم باشه که بعدا ازشون استفاده کنین. پس سعی کنین تمام کلیپ ها رو ببینین، چون آموزش ها محدود به عنوانی که نوشته شده نمیشن و ممکن خیلی چیزای ریز دیگه هم اون وسط بگم که بعدا بخوام بهشون رفرنس بزنم و باید اونا رو بدونید. طبق معمول همیشه اگر هر سوالی داشتید بنویسید تا خودم یا هر کسی که بتونه در اسرع وقت جوابتون رو بده. خودتون موفق و اینترنتتون پرسرعت بشه.